امروز هم با معرفی یکی دیگر از فیلم‌های برتر سینمای جهان در سال 2021 با شما عزیزان هستیم. با من همراه آیا آماده اید؟ اشبو! تمام داستان زندگیت رو بدنمه! همینه! این مسابقه اصلیه! بریم برای رامبل آماده بشیم! بیاین یکم کنتک و خونه! بیاین یه سلفی بگیریم! در تاریخ بوکس غولا هیچ کس به اندازه تیلی تکیولر قوی نبوده. وای. طرفداران دور دنیا میپرسند که آیا داوطلبی هست که هم قدرتش و هم انگیزش رو برای تبدیل شدن به قهرمان بعدی رو داشته باشه؟ یک. اوه. آره. آره کار خیلی سختی باشه. نه. آه میگونم برای این بس باشه. باید روی تواناییات کار کنی. خوشبختانه من این چیز رو خوب میدونم. دوباره انجام بده. دوباره. این گل شاید قوی به نظر نیاد ولی یه قهرمان واقعی درونشه. این چاقالو ممنون، خیلی احساس خوبی کردم. همینه، داری انجامش میدی. انیمیشن رامبل، اثری ورزشی و کمدی به کارگردانی همیشگریو که جزو بهترین فیلم های سال 2021 محسوب میشه. این انیمیشن بر اساس کتابی به نام مانستر آن ده هیل اثر راب هیل ساخته شده. داستان این انیمیشن درباره جهانیه که در آن هیولاهای غول‌پیکر و انسان‌ها با همدیگه در ارتباط هستند. هیولاها ورزشکارای فوق‌العاده‌ای‌اند که در یک مسابقه پرطرفدار جهانی کشتی به نام کشتی هیولا با یکدیگر رقابت می‌کنند. زنی جوان به نام وینی قصد داره تا قدم در راه پدرش بذاره و یک هیولای بی‌تجربه و دوست داشتنی به نام استیو را برای رقابت‌های جهانی کشتی آماده کنه و او را تبدیل به یک قهرمان جهانی کشتی کند. فیلم نامه این انیمیشن توسط متی لایبرمن و ایتان کوهه نوشته شده. از جمله مهمترین صدا پیشگانی که حضور آنها در این انیمیشن به شکل رسمی تایید شده میتوان به جرالدین ویسواناتان، ویل آرنز، تری کروز و فرد ملامد اشاره کرد. از جمله صدا پیشگان دیگری هم هستند که جهت ایفای نقشای نامشخص در این انیمیشن حضور دارند. تاریخ اکران این انیمیشن در 29 ژانویه 2021 به شمسی 10 بهمن 1399 خواهد بود. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید. منتظر ویدیوهای بیشتر باشید. من ایپه او تموم اینجا با ما اولین خانواده ایجا داریم قارنشینان. آیا صبح دلانگیزه دیگه؟ بابام همیشه میگه گروه باید کنار هم بمونه. دختر خودمه. فکر کردم قانشین ها سالا پیش مردن. ما خوشحالیم که ملاقات شما هستیم. آره یه دختر دوست. من تو حالا رفیق دختر نداشتم. من همینطور. من نداشتم. وای این مگه زحمه، هر کدومش یه داستان داره و حتی بابام از این یکی خبر نداره. واو یه انگشت بادوم زمینی. وای اون چیه؟ حالت تدافعی. امروز روز مرگته. وایسا ببینم، تو یه خرس تنبل به خودت بس کردی، منم یه خرس تنبل به خودم بس کردم. اسمش بیلته. ماینساش. خانواده کروت ها عصر جدید دنباله یه انیمیشن موفق کروت ها می باشد
که در ایران آن را به نام قارنشینان می‌شناسیم. داستان قسمت اول قارنشینان در دوره‌ای تخیلی ما قبل تاریخ اتفاق می‌افتد. خانواده‌ای از انسان‌های قارنشین که به دلیل قوانین سخت پدر برعکس خانواده‌های اطرافشان توانستند زنده بمانند. در انیمیشن قارنشینان دو یک عصر جدید خواهید دید که خانواده کرود در حال جستجو برای پیدا کردن یک مکان خوب برای زندگی به یک مزرعه پر از خوراکی میرسند. در آنجا آنها با خانواده بترمن به معنای انسانهای برتر آشنا میشوند. برای خانواده بترمن دیدن قارنشینان با ظاهری عصر حجری عجیب است، اما خیلی زود متوجه میشوند که آنها هم مثل خودشان توانایی صحبت کردن دارند. خانواده کرود تازه چشمشان به امکانات زندگی می افتد. برای آنها که تا پیش از این در غار زندگی می کردند، این شیوه زندگی خیلی جذاب است. روگروی این دو خانواده و اتفاقاتی که بعد از آن برایشان رخ می دهد دیدنی است. جالب است بدانید که نیکولاس کیج، پیتر دینکلیج، اما استون از صدا پیشگان این انیمیشن هستند. همه اینها بیانگر این است که باید منتظر دیدن یک دنباله جذاب و تماشایی بود. قبل از اینکه کسی بفهمه برمیگردیم. من توی این دنیای پرخطر فقط نگران خانوادم هم میفهمید که شما تا صبح دردر میکردین؟ تنها رو واسه زنده موندن اینه که گروه کنار هم بمونن. اون چیه؟ حالت تدافعی. امروز روز مرگته. انسانهای برتر حتما به یه دلیلی دیوارو ساختن. این اصلا خوب نیست. خب این یکی مال خودمه، بزن بریم گنده بعد. یه صبح دلانگیزه دیگه. بابام همیشه میگه گروه باید کنار هم بمونه. کارش حرف نداره. وای اینجا رو داشته باشین.